حاجی قدو ببین، یا خدا فیسو ببین، یا خدا قدو ولش، فیسو ولش، تیپو ببین، یا خدا. سلام، مریم خلیلی هستم. خوش اومدید به کارگاه خودتون، کارگاه پارسی. به قسمت 5 از سری ویدیوهای آموزشی ساخت قالب گچی گوری خوش اومدید. توی این قسمت قراره ساخت قالب برای در گوری رو با همدیگه یاد بگیریم. قبل از اینکه کارمون رو شروع کنیم یادتون نره که ویدیو رو لایک کنید و با لایکاتون بهمون انرژی بدید و ازمون حمایت کنید. الان میخوام از در گوریم قالب بگیرم. اولین کاری که میکنیم در گوریمون رو به 2 قسمت مساوی تقسیم میکنیم. برای قسمت قیف ریخته‌گریش هم میتونید از گل شما برای این قسمت استفاده کنید، هم میتونید با استفاده از گچ براش مدل سازی کنید و هم میتونید مثل من از بطری کمک بگیرید. این بطری روغن مو هستش که من دیدم برای داخل درب گوریم کاملا مناسبه. به خاطر همین این قسمت بالاش رو با اره جدا کردم و الان میخوام ازش استفاده کنم چون کاملا فیکسه برای داخلش. حالا یه مقدار گل برمیدارم، داخل دربش میذارم و این رو داخلش فیکس میکنم. بعد داخل خود این بطریه رو با گل پر میکنم. حواستون باشه این درزهای بغل رو هم با مقداری گل بپوشونید. برای اینکه زمان ویدیو طولانی نشه من سطح کارم رو که میخوام روش قالب بگیرم گذاشتم. بعد در گوری رو کاملا با قلمو روغن زدم یه چند دست. بعد با یه تیکه گل روی سطح کار فیکسش کردم. فقط حواستون باشه که فاصله این خط تقسیممون دور تا دور کار باید با سطح کارتون برابر باشه. حالا شروع کنم به چارچوب بستن دورش. فقط حواستون باشه که تو این قسمت باید به چارچوب بچسبونیمش ولی باقی قسمت ها باید 3 سانت فاصله داشته باشه. قبل از اینکه بخوایم ملاط گچی رو داخل چارچوب بریزیم همونطور که قبلا گفتم این قسمت به عنوان پس قالبمون میشه که فقط از سطحش برای تمیز در اومدن قسمت اصلی قالبمون استفاده میکنیم. حالا شروع میکنیم به ریختن ملاط گچیمون. حتما سطح کارتون تکون بدید که حباباش بیان بالا و بترکن. خب حالا به گچمون زمان میدیم تا کاملا خودش رو بگیره و بعد برمیگردیم با ادامه کار. گچمون خودش رو کاملا گرفته. حالا چارچوب ها رو باز میکنیم. با کاردک کنارهاش رو صاف میکنم. حالا با یه ابزار کناره های کار رو تمیز میکنیم تا از قالبمون جدا شه در قندونه. حالا شروع میکنیم به کمک ابزار کاهنده براش پین درست میکنم. بعد به کمک سنباده تمام اطراف اینجا و هر جایی که برجستگی داره و میخواید که صاف بشه همه قسمت ها رو صاف میکنیم چون این پس قالبمون هر چقدر سطحش صافتر باشه تیکه بعدی که جزء اصلی قالبتونه تمیزتر در میاد. حتما حواستون باشه از بلندترین قسمت درب گوری به اندازه 3 سانتی متر بالاترش باید گچ بریزید. من ملاط گچیمو آماده کردم. حالا از یه طرف میریزمش. خب حالا به گچمون زمان میدیم تا کاملا خودش رو بگیره. امیدوارم که واقعا دیگه تا الان عضو کانالمون شده باشید. اگه عضو کانالمون نشدید حتما کانالمون رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو روشن کنید تا از آموزش‌های بعدیمون جا نمونید.
میبینید چقدر تمیز شده؟ خیلی سطحش تمیز و صاف در اومده. دیگه به این پس قالبمون احتیاج نداریم و میتونیم بندازیمش. میبینید به همین سادگی در اومدش. خب حالا شروع میکنیم با سنباده. کاملا سطحش رو صاف و یک دست میکنیم. البته این خودش تمیز در اومده، احتیاج نداره که زیاد سنباده بخوره، ولی حتما توی این مرحله هر چقدر این رو بتونید تمیزتر کنید، تیکه دوم قالبمون هم همونقدر تمیز و یک دست در میاد. نمیدونم توی دوربین مشخصه یا نه، ولی این قسمتش یه دونه حباب ایجاد شده، حباب هوا. اصلا نگرانش نباشید. همونطور که قبلا بهتون یاد دادم، به کمک یه قلمو پودر گچ رو وردارید، به آب بزنید و پودر گچ آغشته کنید و روش بمالید تا حفره پر بشه. نمیدونم چقدر توی دوربین مشخصه، ولی کاملا تمیز و یک دست شدش. حالا گچه اضافیشو وردارید از بین ببرید. دقیقاً به همون اندازه‌ای که برای قسمت پایینی ملات گچی درست کردیم، برای قسمت بالایی هم همون اندازه ملات گچی آماده کنید. خب بهش زمان میدیم که خودش رو بگیره و بعد برمیگردیم پیشتون. به همین سادگی در گوریمون هم در اومدش. حالا این قسمت‌های لبه قالبمون رو خیلی کم، در حد اینکه تیزیاش گرفته بشه، ما سنباده میزنیم. این قسمتمون چون قسمت قیف ریخته‌گریمونه، میتونیم این قسمت رو یکم بیشتر سنباده بزنیم. خب دوستان، من قالب و درش رو کاملا تمیز کردم. همونطور که میبینید قالبمون خیلی تمیز در اومده. اگه توی دوربین مشخص باشه، خط قالب کاملا تمیزی در اومده. فقط یه نکته رو توجه کنید و اون این هستش که توی حالا چه این قالب بخواید فرم خاصی بدید یا حجمش رو کم کنید، شما میتونید تا زمانی که این گچتون خیسه این کناره ها رو کات کنید و فرم دلخواهتون رو بهش بدید. هم باعث سبکی کارتون میشه، هم باعث میشه که راحت تر تو دست گرفته بشه، مخصوصا تو قالب هایی که خب سنگین تر هستن، که من اینجا واقعا چون زمان ویدیوهامون خیلی طولانی میشه دیگه انجام نمیدم و به همین اکتفا میکنم. خسته نباشید. ممنون که تا اینجای مسیر با همون همراه بودید. من توی این 5 قسمت سعی کردم همه نکات و جزئیات ساخت قالب گوری رو بهتون بگم. امیدوارم شما هم انجام بدیم و اگر توی تمریناتون به مشکلی برخوردید حتما توی کامنت ها ازم بپرسید و من خوشحال میشم که توی این زمینه راهنماییتون کنم. پس تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.